سلام و عرض ادب خدمت همراهان گرامی. در خدمتتون هستیم با معرفی فنرزن مارپیچ نیمه برقی مدل S20A. دستگاهی که ملاحظه میکنید نیمه برقی هستش. پانچ این دستگاه به صورت دسته یو شکل و با ظرفیت 20 برگ کاغذ 80 گرم و به صورت تمام خلاصمان انجام میشه و همچنین دستگاه دارای فنرانداز برقی هستش که به کمک این قلتک کار براتون انجام میده. دهنه ورودی دستگاه آچار هستش به صورت 49 سوراخ در آچار که شما با قسمت گونی‌های دستگاه میتونید ابعاد کارتون رو اندازه‌گیری بکنید. همچنین دستگاه دارای تنظیم عطف هم هست که با این قسمت شما میتونید عطف کارتون رو تنظیم بکنید. یه تست هم براتون انجام میدم که ملاحظه کنید. از دهنه ورودی دستگاه کاغذ رو داخل میذاریم و به کمک دسته پانچ انجام میدیم. یه دونه هم با تمام خلاصخونش من براتون بذارم. به این صورت شما هر کدوم از سنبه ها رو که خواستید حذف میکنید و دیگه پانچ نمیکنن اون سنبه ها. با یه عطف دیگه هم من این پانچ رو براتون انجام میدم. حسنی که دسته یو شکل این دستگاه داره نسبت به دستگاه تک دسته اینه که خیلی راحت تر پانچ رو انجام میده، به خاطر اینکه نیرو از تمام جهات وارد دستگاه میشه. همونطور که ملاحظه میکنید این قسمت که سنبه بود که ما حذف کردیم و فاصله پانچ از سربرگ با پانچی که ما اول انجام دادیم ملاحظه میکنید که فرق میکنه. فنرانداز برقیش هم بهتون نشون بدم. ببینید برای قسمت فنرانداز برقیش هم شما کارتون رو چند تا پانچ اول و فنر داخلش میندازید، بعد قلتک دستگاه رو روشن میکنید و به این صورت ملاحظه میکنید که قلتک میچرخه و فنر رو تا بالا میبره. حالا اگر هم خواستید فنر رو در بیارید که برعکس، به صورت برعکس یه فنر خیلی راحت براتون در میاره. ممنون و تشکر از همراهیتون.